استاد عزیز، درباره زنهایی که در راه ها میستن فاحشگی میکنن شما چی گفتنی دارین؟ من راستی برادرای عزیز و گرامی، هرگاهی که مقصد در قضای راه اگر زنی را بینیم که همین دست به فاحشگی میزنه، دست به بیراهگی میزنه، راستی بسیار ناراحت میشیم، زیرا که وقتی که مؤمن برادر مؤمن باشد همو خواهرم خواهر مؤمنه است، یا برادری که مثال دست به زنا میزند او هم فاحشه است. خواه مردی که زناکار باشد خواه زنی که زناکار باشد هر دوش فاحشه است. برای اینها مقصد دلالت ها در کار، اینها را مقصد نفرهایی باشد که مصلحت بتد، اینها را پند و نصیحت کند، اینها را فهماند که این انتخابی که شما کردین بسیار انتخاب خطرناک است. الله مهربان مقصد شما را هدایت کند. من بسیاری از جوانان را میدانم که گفتن ما از قضای راه همون دخترایی که بیراهگردی میکردن سوارشان کردیم، اونها را نصیحت کردیم، بجای کار تامین کردیم، حتی مقصد به خاطری که از همین راه مقصد او بگردد راه ها شکافتیم، موافقی طبعیمون چی کاری که بود مقصد برای جای کار یافتیم و دست از همین کارا کشیدن. برای این بهترین راهش همین است برادرای عزیز و گرامی که ما و شما باید که حرکت کنیم که بین همه حضرت علی را پیامبر گفت لا یهدی الله بک رجلا واحد خیر لک من حمر النعام. یک بنده خدا اگر ای دستت یعنی سبب شوی که وای هدایت بیابد، تو در راه خدا یک شتر سرخمو را بگیم قربانی کرده. ولی بچه ها را پرسین یک شتر سرخمو در عربستان $1,000,000 است. یعنی اگر تو یک نفر از همین راه خواه فاحشه باشد، خواه میزده باشد، خواه مثال دزد باشد، خواه آدم کش باشد، خواه مثال بنگی باشد، یعنی هر یک کار زشتی که دارد، وقتی تو را از همین راه اگر توانی که در یک راه درست در آورده توانی، میگه تو $1,000,000 در راه پروردگار تو خیر کرده. برای همین این راه حل این برادرها و خواهرای عزیز همینه. کدامی همونا را اگر خواهرایی که شما مقصد پاک دامنین، خداشناسین، خدا ترسین، وقتی میبینین که دست به این فاحشگی میزنن شما وارد خانه هاشون شین، شما نصیحتشون کنین، اگر از روی ناداری باشد دستگیریشون کنین، کمکشون کنین، خلاص حرکت کنین که همین ثواب شما بگیرین. این همین راه همین است برادرای عزیز. این بسیار راهی نیکه. او یک نفر حکایه میکنه، یک عالم که میگد من در حالت طهارت کردن بودم، صحبت دو آدم به گوش من می آمد. یکیش میگفت که من دیگر فلانی آدم تماما نصیحت نمیکنم، برای که چند بار گفتمش گپ من نگرفت. این دیگریش گفت که من تا وقتی که همون انسان ای گناه دست نکشد من مصلحت و من مشورت دادن بس نمیکنم. میگه گپی همین آدم من بسیار معقول آمد که مقصد تا زمانی که همین آدم از معصیت و از گناه دست نکشد من رابطه از همین آدم نمیکنم، من برای مشورت میتونم، من برای این مقصد راه ها میابم. برای همین هر یک نفری که هستید برادرای عزیز وقتی میشناسینشان میدانینشان حرکت کنید که اونها هم خواهرها و برادرای ما و شما هستند. برای همین چقدر ما اگر این نفرها را مصلحت بتیم، اینها را مقصد همون شرایطاشون همون نارساییاشون اگر به شرطی که توانیم که اجرا کنیم و در یک راه درست در آید، برادرای عزیز شما به سوی الله سپاسگزاری کنید که ای دست شما یک آدم مقصد سبب شدین و هدایت یافتگی. یعنی راه اینها برادرای عزیز همینه. ولی همین خداتون فکر کنین، آیا شما یگان بار دست به زنا نزدین؟ آیا خواهرایی که مثال شما هم همین کار نکردین؟ ولی ببین کار
یا صحبت یا نفر سبب شد شما از همین راه گشتید. برای همین کاری که شما هم برای اونها با سبب شید. خدا خواهد اینجا در بعد نور بالای نور می شود. استاد معنای اسم مصلح الدین چیست؟ کمی روشنی می. مصلح الدین بهترین نام است. مثل صلاح الدین میگیم، ببینید، یا مصلح الدین میگیم، یعنی یک نفرهایی که بگیم یک صلاحیت، یک بهبودی، یک نیکی و یک خوبی را که در دین میارن، یا را میگن مصلح الدین یا صلاح الدین شان میگن. یا اینکه در دین بسیار بسیار مستحکمند، بسیار آدمایی هستند که یعنی یگان کمبود و نقصی که در دین ندارن یا را میگن مصلح الدین. برای بسیار نام زیبای، بسیار نام خوبه. بابا جان پسرم 12 ساله است. 6 پاره قرآن را حفظ کرده است. با خواهر و اپش نماز را جماعت میخوانند. آیا من هم میتوانم که با آنها نماز را جماعت خوانم؟ اگر بچه که به بالغ رسیدگی باشد، گپ در اینه که وای به بالغ رسیده باشد. یعنی وقتی که همون بچه تا اگر 12 ساله ایون یکی به بلاغت رسیده باشد. نشانهای بلاغت همینه که مقصد او احتلامی شوه. بچه احتلامی به معنی که مثال همون شیطان وقتی فندش میکنه و همون آب از مثال همون بچه خارج میشود، همون را میگن که نشانه به بلاغت رسیدن شد. یا دیگر نشانش هم میگن که وقتی زنش میتی زنش حامله دار میشود، همون را نشانه میگن به بلاغت رسیده. اگر همین نشانه در اون بچه که 12 ساله نباشد، شریعت ای 15 سالگی حکم میکند که وای به بلاغت رسیده. برای همین اگر 12 ساله باشه و به بلاغت نرسیده باشد، همین نشانه در او پیدا نشده باشد، نماز فرض از پشت او اقتدا کرده نمیتونی. برای که او مثال به بلاغت نرسیده، ای پشت آدم نابالغ، آدم به بلاغت رسیدگی اقتدا کرده نمیتونه. بابای حاجی پدر به خاطر کارهای ناچیز با فرزندها 3-4 ماه از گپ نمیزنند. با او سلام میدیم جواب نمیدهد، ولی نماز روزش رو، نماز تهجدش رو دائما میخواند. آیا در همین حالت در نزد خدا کی گناهکار است؟ ما یا پدرمان؟ و برادرها و خواهرای عزیز، حرکت کنیم که پدر و مادر به خودش ناز دارد، قهر دارد، قهرگی دارد، خب یگان دل رنجی دارد، لیکن به هر حال اینا یک کان رحمن. در یک لحظه باز از همو قهرش، از همو مثال بگیم یگان سخنی بلند گفتگیش با پشیمان میشه، برای که شما فرزنداشید. برای همین خواهرای عزیز، وقتی میبینید پدراتون ملالن، میبینید مادراتون هم خفن، قطعیتون گپ نمیزنن، شما حرکت کنین که گپ زنید. حرکت کنین که مثال راه های همون آشتیگی را بیابید. خوبش همیه. وقتی او ملال شده بگوی ای توکلش به خدا و گناهگاره، با این برادر عزیز کار حل نمیشه. اینمی چیزا هم در ذهناتون بگیرید. عزیزای خدا میگن دزد دو خیل میشود. دزدی هست که مال میدزدد، مالها را میدزدد، مثل که تلفن را میدزدد، خانه میدراید، تلویزیون میدزدد، پول ما و شما را میدزدد. این یک نمودی دزدی. دویم نمودی دزدهای سیاسی میگن. دزدهای سیاسی عقلهای ما و شما را میدزدد. وقتی که اونها عقلهای ما و شما را دزدیدن،
برادرای عزیز و گرامی، معنای این را دارد که اونها هوس ما را دزدیدند، آرمان ما را دزدیدند، اونها آرامی ما را دزدیدند، اونها تنصیحتی ما را دزدیدند، اونها خواب راحتی ما را دزدیدند. زیرا وقتی عقل ما را دزدید، ولی جناب ابن جوزی در کتاب تلبیس ابلیس میگد شیطان اولین کاری را که انجام میدهد عقل آدم میدزدد. و ابن جوزی میگه که عقل به مثال چراغ است. وقتی چراغ خاموش شد، دیگر در درون خانه تاریک هر کاری را که خواهد انجام میدهد. وقتی همونها عقل ما را، چراغ ما را خاموش میکنند، دیگر هر بدی را که خواهند انجام میدهند. برای همین برادرای عزیز، ما اولا از هر دو این دزدها پناه طلب میکنیم که خداوند ما را از هر دو این دزدها نگه بدارد. دیگر اینکه بین دزدی که مال میدزدد، اشیا را میدزدد، بین دزدی که سیاسی از عقل میدزدد، اینجا در فرقها هست. ببینین، یکم فرقش همین است که دزدهای عادی، دزدهایی که مال میدزدند، برادران عزیز، اونها وقتی که دستگیر میشوند دیدن که رویهاشون میپوشند تا که دیگرها نبینند. نه که دزد سیاسی، دزدهایی که بسیار بدگوهرند، بدنیتند، اونها با همین خیلی یک چهره آشکارا، با تمام آرا و تارا مقصد سخنشون نمیگن. یک فرق شمینه. فرق دیگر شمینه که دزد عادی را، یعنی دزدی که مالی ما را میدزده، همه لعنتش میگه تو بدبختی، تو خدا زده ای، تو نخواه مالی مرده که بدزدی. لیکن دزدهای سیاسی را بعضی از مردم ساده ما با تشکر میکنن، میگه بسیار گپای خوب گفت، بسیار دلالت های خوب کرد، بسیار راهنمایی های خوب کرد. به این فرقاش بینین. دیگر سوم فرقی که بین این دو دزد هست این است که دزدی که مال میدزدد، اشیا را میدزدد، گفتم تلفن میدزدد، تلویزیون میدزدد، این بر یک آدم ضرر میرساند. لیکن دزدهای سیاسی، دزدهایی که عقل میدزدند، اینها هزارها آدم را، برادرای عزیز، زیان و ضررشان میرسد. برای این من به همه برادرای عزیز و گرامی، به همه خواهرای بسیار محترمه مراجعت کردنی گفتنی هم که هیچگاه در فریب نفرهایی که برای آرامی این مردم و ملت، ناآرام کردن این مردم و ملت وقتی سعی میکنن، تلاش میکنن، هیچ وقت در دست اونها دستان نگذارین، هیچ وقت در آسیاب اونها آب نریزین. زیرا که از این کار خواهری، برادری بعداً پشیمان میشوی. گفتی تاجیکی ما مشتی که بعد جنگ به یادت زد، در سر خودت بزنش. الله مهربان توفیق منتید که آنچه را که من بیان کردم، برادرای عزیز و گرامی، آن چیزی هست که امروز عزیزای خدا میگن کوری که در پیشت گوره. یک بارک شبکه های افغانستان را تماشا کنین، حال را ببینین، کار را ببینین، تشویش را ببینین. برای همین الله رحمت کند. گذشتگان ما را میگفتن سوزن در تنه خودت بزنم، تبینه را در مقصد سوزن در تنه دیگران بزنم، تبینه را در تنه خودت. یا عکسش هم میگفتن
یعنی همین درد بعد احساس بکنی. از همین لحاظ خداوند دعا میکنم که الله مهربان تمام ملک هایی که ناراحت و ناآرامند خداوند آرامی را بیاره، راحت بیاره و الله مهربان در چهره هاشون تبسم پیدا کنه و در این یک عمری که پیامبر میگه 60-70 سال است، عمر امت ما بین 60-70 است، خدای مهربان همین عمر به یک خوبی و به یک عبادت و با یک حلالی و با یک نیکی ها انجام دادن خداوند ما را موفق بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.